درود بر شما دوستان و همراهان مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت ششم. در این قسمت ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسمون روش های نگهداری موجودی کالاه. در این جلسه قراری که با 2 روش نگهداری موجودی کالا در انبار که در کسب و کارها استفاده میشه آشنا بشیم. بچه ما تا اینجا یه موضوعی رو یاد گرفتیم. حسابداری علاوه بر تعاریف و فرایند و مراحلی که داره، یکی از چیزهایی که میتونیم به عنوان حسابداری شناسایی بکنیم اینه که نگهداری انواع اطلاعات در حسابهای مختلف در حسابداری انجام میشه. یعنی ما تا اینجا با مفاهیم مختلفی مثل انواع سطوح حساب، مثل کدینگ حسابداری، مثل ثبت سند حسابداری آشنا شدیم و تمامی اینا برآیندی که به ما میدن اینه که ما با دسته‌بندی هایی که اسمشو میذاریم کدینگ حسابداری میایم اطلاعات کسب و کارمون رو در حسابهای مختلف و در سطوح حساب مختلف نگهداری میکنیم. حسابها تا اینجای کار متوجه شدیم که سطوح مختلفی دارن. گروه حساب داشتیم، حساب کل داشتیم، حساب معین داشتیم، حساب تفصیلی داشتیم. حالا اینجا من نوشتم براتون تفصیلی سطح اول، تفصیلی سطح دوم ممکنه داشته باشیم، تفصیلی سطح سوم ممکنه داشته باشیم. اینا رو هم کم کم حالا توی دوره‌های، این که فعلا یه دوره آموزش حسابداریه، ولی تو دوره‌های آموزش نرم افزاری در مورد تفصیلی‌ها بیشتر اطلاعات خواهید داشت. هرچند که تا الانم به هر حال ثبت سند کردیم دیگه. شما یه سطح تفصیلی رو دیدین، ولی 2 سطح بعدی هم مثال حتما خواهیم داشت. اما به هر حال ما با سطوح مختلف حسابا آشنا شدیم. از طرفی موضوعی که وجود داره تو حسابداری انبار اینه که موجودی کالا در انبار ما که نشون دهنده ارزش ریالی کالای در انبارمونه هم حساب خودشو داره. همون حسابی که حالا میتونیم اسمشو بذاریم موجودی کالای ریالی یا موجودی انبار ریالی یا هر چیزی، میتونه نشون دهنده حساب معین انبار ما باشه که مطمئنا شما گروه حسابش و حساب کلش و حساب معینش رو میدونین چیه دیگه. تا الان بهتون کدینگ حسابداری رو توی کسب و کارهای بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری توضیح دادم. حساب موجودی کالا ماهیت بدهکار داره و جزو دارایی‌های ما. در زمان افزایش ما زمانی که بخوایم ثبت سند انجام بدیم بدهکارش میکنیم، یعنی در طرف بدهکار سند استفادهش میکنیم و در زمان کاهش بستانکارش میکنیم. این میشه حساب موجودی کالای ما. و موضوع دیگه که وجود داره، اگه بخوایم سند حسابداری ثبت بکنیم و یه کالایی رو خرید بکنیم، قطعا میایم این مدلی سند میزنیم، موجودی کالامون رو بدهکار میکنیم چون افزایش پیدا کرده، حسابهای پرداختنی که میشه بدهی ما به تامین کننده رو بستانکار میکنیم. این یه مدل در واقع روتین و مرسومیه که ما برای زمان ثبت سند در زمان خرید کالا استفاده میکنیم. اما موضوعی که وجود داره، حسابداری انبار دارای 2 روش ثبت زدن مختلفه. یه ذره عجیب شد چجوری میتونه 2 روش داشته باشه. بچه ها ببینید، ما 2 روش برای نگهداری موجودی کالا در انبار داریم. منظور از نگهداری موجودی کالا در انبار کاری با اون کار فیزیکیش نداره. یعنی کاری به این نداره که ما کالایی که میخریم و وقتی میبریم تو انبارمون تو قفسه میذاریم یا رو زمین میذاریم یا تو سردخونه میذاریم، تو گرمخونه میذاریم. اصلا کاری با فیزیکی بودنش نداره. از نظر حسابداری منظورش از روش‌های نگهداری کالا اینه که تو کدوم حساب نگهداریش کنیم. من اول این جلسه اگه مثال مربوط به انواع حساب و موجودی کالا رو زدم، خواستم به اینجا برسم که روش‌های نگهداری موجودی کالا منظورش از نگهداری یه مثلا کالا به صورت فیزیکی نیست، اصلا کاری با اون قضیهش نداره. از نظر حسابداری ما میتونیم موجودی کالامون رو تو 2 حساب مختلف نگه داریم به انتخاب خودمون. روش اول رو بهش میگن روش دائمی.
روش دوم بهش میگن روش ادواری. دوتای این روش ها در واقع قابل استفاده هست و استفاده میشه و تفاوت هایی با هم دارن. نکته‌ای که وجود داره اینه که ما نمیتونیم همزمان از دوتا روش استفاده بکنیم. یعنی توی یک کسب و کار یا انتخاب شده روش دائمی استفاده بشه یا انتخاب شده روش ادواری. پس بذارین خیالتون رو راحت کنم که شما قرار زمانی که جایی استخدام شدین یکی از این روش‌ها رو پیاده سازی بکنین. یه وقت یعنی گیج نشین بگین چه کاریه، چرا من باید دو تا روش رو همزمان بزنم، دو تا ثبت نکنه بعد بزنم. نه، قرار نیست دو تا ثبت حسابداری بزنین. اون کسب و کار با توجه به اینکه چه نرم افزاری استفاده میکنه و اون نرم افزار روش نگهداری موجودی کالاش چیه، شما هم با همون روش باید برین جلو. خیلی روش قابل انتخابی هم نیست، با توجه به اینکه کدوم نرم افزار رو ما میخریم و استفاده میکنیم اون روش خود به خود باید استفاده بشه. اما روش دائمی و ادواری با هم تفاوت دارن. تفاوت اولشون توی ثبت اسناد حسابداری، یعنی مدل ثبت سند حسابداری تو روش ادواری دائمی متأسفانه با هم فرق داره و شما به عنوان یه حسابدار باید جفتشو بلد باشین. حالا این که گفتم متأسفانه یه ذره نترسید، فکر نکنید خیلی چیز سخت و غیر قابل یادگیری، اتفاقا خیلی ساده است. ولی خب به هر حال من خودم ترجیح میدادم یه دونه بود، چرا مثلا دو تا آوردن. هرچند که خب دلیل داره این موضوعم. ادواری روش قدیمی تریه، برای زمانیه که ما نرم افزار حسابداری نداشتیم و بیشتر حساب کتاب دفتری بود، محاسبات از رو دفاتر انجام میشد. روش ادواری اون موقع بیشتر استفاده میشد. الان که نرم افزاری شده تقریبا میتونم بگم 80% نرم افزارها روششون دیگه دائمیه و شما بیشتر با روش دائمی سر و کار دارین، پس بیشتر رو دائمی هم تمرکز بکنید. ولی ادواری هم یاد بگیرید، یه جا رفتید دیدید شانستون ادواری بود دیگه باید اونم بلد باشید. پس اولین تفاوت در ثبت اسناد حسابداریه، ولی تفاوتاشو براتون به صورت جدولی آماده کردم. ببین ما زمانی که کالا میخریم تو روش ادواری ثبت سندمون این مدلی میشه، یه حساب داریم به اسم خرید، اون حسابو بدهکار میکنیم. اصلا ما تو روش ادواری زمان خرید حساب موجودی کالامونو گردش نمیدیم. یه نکته خیلی جالبیه که زمان خرید حساب موجودی کالا اصلا گردش داده نمیشه، حساب خریده که گردش داده میشه. ولی تو روش دائمی حساب موجودی کالاه که بدهکار میشه. میبینید اولین تفاوتش اینه، ما تو روش ادواری حساب خرید داریم، تو روش دائمی حساب خرید نداریم، کلا حساب موجودی کالا داریم. حالا شاید سوال بشه آیا تو روش ادواری حساب موجودی کالا داریم؟ بله، حساب موجودی کالا هم داریم، ولی در زمان خرید ازش استفاده نمی کنیم. فقط به عنوان افتتاحیه و اختتامیه ازش میایم استفاده میکنیم که حالا شاید توی دوره مقدماتی یا شاید تو دوره‌های پیشرفته بهتون توضیحشو دادم، چون چرخه حسابداری و قراره بیشتر تو دوره‌های پیشرفته بهش بپردازیم. تو دوره مقدماتی صرفاً تئوری ها و اون در واقع این روش‌هایی که الان دارید می‌بینید بابت ثبت سند رو یاد می‌گیرید. تو دوره‌های پیشرفته دیگه میریم سراغ مباحث پیشرفته تر. اما خلاصه کار اینه که تو روش ادواری ما حساب موجودی کالا داریم که فقط 2 بار در سال ازش استفاده می‌کنیم و تو روش دائمی دیگه روش حساب خرید رو کلاً نداریم. زمان برگشت خرید کالا تو روش ادواری ما از یه حسابی به اسم برگشت از خرید و تخفیفات استفاده میکنیم که با اون حساب خریده متفاوته. تو روش دائمی باز همون موجودی کالایی که زمان خرید بدهکار شده رو میایم بستانکار میکنیم، دیگه نمیایم یه حساب دیگر رو گردش بدیم و اونو بیاریم، همون موجودی کالامون رو میایم بستانکار میکنیم و خب خیلی قشنگتره به نظر من. تو زمان تخفیفات نقدی خرید، حالا من تخفیفات نقدی و یه نکته هم بگم تو پرانتز، این که خود مفهوم تخفیفات و انواع تخفیفات و اینا رو کلا تو خرید یا فروش گذاشتم تو فصل بعدی بهتون بگم. فصل بعدی در مورد فروش و مطالباته که تخفیفات هم داخلش هست. حالا چه تخفیفات خرید چه فروش، دیگه نخواستم نصفش رو اینجا بگم نصفش رو اونور بگم، گفتم کلا بگم تو فروش که اونجا مسلط بشید بهش. ولی تخفیفات نقدی خرید بچا برای زمانیه که ما یه فروشی رو به صورت نسیه میدیم. مثلا فرض کنیم ما 1000 تومان یه لیوانو میفروشیم، آقای مثلا محسنی 1000 تومان به ما بدهکار میشه. بعد زمانی که میاد پولو بده 1 ماه دیگه یه تخفیفی از اون میگیره،
میگه من 1000 تومانی که بهت بدهکارمو نمیدم، 800 تومانشو میدم، اون 200 تومنم دیگه بهم تخفیف بده. بریم ما موقع فروش کالا فاکتورشو 1000 تومن زده بودیم، 1000 تومنم درآمد برای خودمون شناسایی کرده بودیم، ولی زمانی که اومدیم پولو بگیریم پیش میاد دیگه یه مشتری خیلی دیگه از اون تخفیف بگیراست، یه تخفیفی از ما میگیره. حالا میگیم چیکار میکنیم؟ اون تخفیفی که بهش میدیم به عنوان تخفیف نقدی خرید ازش استفاده میکنیم که تخصصی ترش تو فصل بعد بهتون میگم. اما زمان تخفیفات مدل ثبت سند روش ادواری اینجوریه، باز یه حساب جدا داره به اسم تخفیفات نقدی خرید، اونجا میاد سند میزنه. ولی تو روش دائمی دوباره همون موجودی کالا رو میایم بستان کار میکنیم و حساب دیگه ای نداریم. برای همین روش دائمی شاید روش راحت تری به نظر من باشه و منطقی تری باشه. کلا روش ادواری هم خب روش بدی نیست، در کل جایگاه خودش رو داره، هنوزم استفاده میشه، فکر نکنید روش بدیه، ولی به هر حال یه ذره پیچیدگی خودش رو داره به خاطر قدیمی بودنش. هزینه حمل کالای خریداری شده تو روش ادواری یه حسابی داریم به اسم هزینه حمل کالای خریداری شده، به اون حساب میبریمش، ولی تو روش دائمی دوباره به حساب موجودی کالا میبریمش. کلا روش دائمی یه دونه حساب موجودی کالا داره، همونه استفاده میکنه، ولی روش ادواری حسابای مختلفی داره. زمان فروش کالا روش ادواری سندش اینه. حالا بگم یه چیزی هم تو پرانتز بگم، کلا فروش رو شما تو فصل بعد قرار آموزش ببینید، ولی من برای اینکه بتونم ادواری و دائمی و مقایسه‌شو بهتون نشون بدم دیگه مجبور شدم یه نمونه سند براتون بیارم. تو روش ادواری ما زمان فروش کالا میایم فروشمون رو بستان کار میکنیم، حساب دریافتنیمون بدهکار، حالا اگه فروشمون هم به صورت تعهدی و نسیه باشه. تو روش دائمی علاوه بر این که سند فروش و حساب دریافتنی رو میزنیم، میام یه سند دیگه هم میزنیم و موجودی کالامون رو بستان کار میکنیم، بهای تمام شده کالای فروش رفتمون رو بدهکار میکنیم و به این شکل سندمون رو ثبت میکنیم. یعنی تو فروش سندهای دائمی سندهای بیشتری خواهد بود، یه بار فروشمون گردش میخوره، یه بار انبارمون با بهای تمام شدهمون گردش میخوره. زمان برگشت فروش دوباره روش ادواری یه برگشت فروش فقط بهش میخوره، روش دائمی علاوه بر اون حسابای برگشت فروش موجودی کالا و بهای تمام شده هم دوباره گردش میخوره، مثل فروش، دقیقاً مثل فروش همون حسابا ولی برعکسش گردش میخوره. این میشه تفاوت‌های ثبت سند حسابداری روش ادواری و دائمی. پس ما تا اینجای کار متوجه شدیم از نظر ثبت سند حسابداری روش دائمی و ادواری چه تفاوتایی دارن، ولی یه تفاوت دومی هم وجود داره، توی محاسبه بهای تمام شدن با هم دیگه فرق دارن. اگه دقت کنید من بهتون گفتم روش ادواری روش قدیمی تریه و قبلا استفاده می شده، روش دائمی روش جدیدتر و مدرنتر و بروزتریه و در زمان ظهور نرم افزارهای حسابداری و همزمان با توسعه نرم افزارهای حسابداری با توسعه سیستم انبار این روش دائمی هم قابل استفاده تر شد و خب الان اکثر کسب و کار دیگه رفتن سراغ روش دائمی. اما میخوام از نظر عمل کردی بچه روش دائمی و ادواری رو بهتون بگم. یعنی ما تو روش دائمی محاسباتمون چجوریه، تو روش ادواری چجوریه. اول میخوام ادواری رو بهتون بگم. خب همونطور که گفتم ادواری میشه اون قدیمیه. ما قدیم با فرض بر این که نرم افزار نداشتیم، به جاش چی داشتیم؟ به جاش دفاترمون رو داشتیم و اسناد حسابداریمون رو داشتیم. حالا فرض کنید این اسنادی که براتون دارم میزنم اسناد حسابداری یک کسب و کاره. یه سند افتتاحیه برای انبارش داره، موجودی کالای اول دوره بدهکار، بعد یه خرید داره که مثلا یه عددش رو براتون ننوشتم، حالا تو جدول محاسباتیش می‌نویسم ولی نخواستم پیچیده بشه، صرفا شما داستان قضیه رو ببینید که یه سند افتتاحیه برای انبارش داره، یه موجودی اول دوره داره، یه خرید داره، یه مثلا برگشت خرید داره، یه تخفیفات نقدی خرید داره و در نهایت یه هزینه حمل هم داره. همون مثالایی که من توی بخش قبلی براتون زدم که وقتی مثلا هزینه حمل اتفاق میفته چه سندی میخوره، وقتی تخفیف نقدی باشه چه سندی میخوره. اینجا قراره که ببینید خب وقتی این سندا رو ما زدیم آخرش چی میشه؟ خب که چی، ما سنداشو زدیم، قراره این اسناد بره کجا استفاده بشه. در واقع ما تو روش ادواری یه جدولی داریم به این شکل. این جدول یه جور فرموله، یه جور در واقع یه جدول ثابتیه که از این باید برای کارمون استفاده کنیم.
تو این جدول گفته شده اگه روشت ادواریه، بخوای بهای تمام شده کالای فروش رفته تو حساب کنی، بیا با این چینشی که من میگم اطلاعاتو بچین. اول از همه بیا موجودی اول دوره تو که اول دوره سند زدی تو ردیف اول قرار بده. بعد از این مجموع خریدهای اون دوره‌ای که داری محاسبه میکنی و بذار. حالا مثلا من یه دونه سند اینجا براتون آوردم، ممکنه ما 5000 تا سند داشته باشیم. مجموع خرید اون 5000 تا سند رو میاریم تو ردیف دوم. در ردیف بعدی میگه بیا برگشت خریدایی که سند زدی رو جمع کن بیار اینجا. مثلا ما الان اینجا 30 تومن برگشت خرید داریم. تخفیفایی که دادی هم میگه بیار تو ردیف بعدی. حالا اون برگشت خریدا و تخفیفات رو از خریدت کم کن. یعنی این 30 تومنه با این 10 تومنه اگه مستمنه ببینیم با هم میشه 40 تومن. از این 200 تومنه کم میشه، در نهایت میشه 160 تومن. حالا چی میگه؟ میگه تو یه هزینه حمل هم داشتی. هزینه حمل یه چیزی که باید سرشکن بشه رو خود قیمت کالای تو. پس بیا این 25 تومن هزینه حملی که داریم به علاوه خالص خریدت بکن. ما اینجا برگشت خرید و تخفیفات رو از خریدمون کم کردیم، خالص خریدمون به دست اومد. حالا این خالص خرید رو به علاوه هزینه حملمون میکنیم، مجموعش میشه چقدر؟ میشه 185 تومن. این 185 تومن میشه بهای تمام شده کالای خریداری شده ما. اما صبر کنید، ما به جز کالاهای خریداری شده یه اول دوره هم داشتیم. اول دوره که نخریدیمش ولی جز به انبارمون که هست. پس میام چیکار میکنیم؟ یه آیتم دیگه داریم به اسم بهای تمام شده کالای آماده برای فروش که این بهای تمام شده کالای خریداری شده ما جمع میشه با اول دورهش. در واقع اول دوره و طی دوره با هم جمع میشه، در نهایت بهای تمام شده کالای آماده برای فروش ما رو میده که مجموع چقدر شد؟ 285 تومن. حالا یه دونه ردیف داره به اسم موجودی کالای پایان دوره. شاید براتون سوال باشه اینو از کجا آوردیم 130 تومن رو که میخوایم ازش کم بکنیم. بچه‌ها ببینیم معمولا در روش ادواری ما پایان دورمون میایم یه انبارگردانی انجام میدیم، موجودی ریالی و تعدادی انبارمون رو میشمریم، عددش رو به عنوان موجودی پایان دوره در نظر میگیریم، بعد میایم از این 285 تومن کم میکنیم، در نهایت بهای تمام شده کالای فروش رفتمون رو به دست میاریم. تو روش ادواری چون قبلا اتفاق میافتاده، ببینید اینجا ما سیستم انبار نداریم، از روی اسناد حسابداریمون داریم این جدول رو تکمیل میکنیم و وقتی سیستم انبار نداریم پس دیگه باید پایان دورمون یه انبارگردانی بکنیم، یه آماری از انبارمون به دست بیاریم و باید هم این کار رو بکنیم تا بتونیم بهای تمام شدهمون رو حساب بکنیم. این میشه روش ادواری. روشیه که ما از رو اسناد حسابداری که در دفاترمون ثبت کردیم میایم محاسبه بهای تمام شده رو انجام میدیم. اما روش دائمی، ما تو روش دائمی موضوعی که هست اینه که خب باید یه جدول کاردکس یا جدول گردش انبار داشته باشیم. ببینیم ما یه گزارش گردش انبار داریم دیگه، فقط سند حسابداری نداریم. اینجا کالاهامون رو بر اساس قیمت فی و تعداد و ورود و خروجش به تفکیک تاریخ داریم. ببینید اینجا ما الان 4 تا خرید داریم ولی نیومدم براتون یه ردیف بسازم بگم این خرید منه. اومدم به ازای هر تاریخی که خریده وارد شده ردیف مجزا ساختم. تو این ردیف اومدم نوعش که خریده رو شناسایی کردم، فی کالامو شناسایی کردم، تعدادش رو شناسایی کردم و تعداد ضرب در فی که میشه کلم هم شناسایی کردم. این گزارشیه که نرم افزارها الان بهتون میدن. بابت همینه که اصلا روش دائمی روشیه که بعد از اینکه نرم افزارها ظهور کردن یا مثلا اکسل قابل استفاده بود بیشتر استفاده میشه. تو روش سنتی خیلی قابل استفاده نیست. و حالا خبر خوب اینه که الان دیگه اکثرا کسب و کارها نرم افزار دارن و از همین روش دائمی که بهتر هستش استفاده میکنن. بچه‌ها تو روش دائمی ما برای اینکه بتونیم یه بهای تموم شده‌ای برای خودمون محاسبه بکنیم به رسم یه همچین جدولی احتیاج داریم. تو ستون اولش میایم تاریخ رو میزنیم، تو ستون بعدی میایم واردمون رو میزنیم، بعد صادرمون رو میزنیم و ماندمون رو میزنیم. وارده یعنی اقلام وارد شده، صادره یعنی اقلام صادر شده، مانده هم یعنی اون چیزی که مونده. بعد میایم برای هر کدوم تعداد و فی و کل میذاریم، برای اون دوتای دیگه هم میذاریم.
بعد برای اینکه یه ذره از نظر چشمی من شما رو کمک بکنم که بتونید این موضوع رو درک بکنید، میدونم الان یه ذره گیج شدی که اصلا این جدول چیه، به چه دردی میخوره. وارده ها چون مثبت و اثر افزاینده داره براتون سبزش میکنم، صادره ها رو قرمز میکنم، مانده ها رو همون سفید میذاریم بمونه و در نهایت ردیف آخرم برای اینکه داره جمع ها رو نشون میده سبز میکنم. حالا میام گزارش گردش انبارم که این شکلیه سعی میکنم که به شکل این جدول استاندارده بنویسمش. این جدولیه که قراره برای ما بهای تمام شده رو حساب کنه. چجوری می نویسمش؟ میام ردیف به ردیف گزارش گردش انبارم و انتقال میدم به این جدوله. از ردیف اول شروع میکنم. ردیف اول میشه اول دوره من که در تاریخ 1 میارمش اینور. ببینید اینجا اومدم تاریخ اول دوره رو نوشتم که 1 بود. خب اول دوره نه وارده منه نه صادره منه، چون تو طی دوره نه وارد شده نه صادر شده، جزو مانده های انبار من بوده که الان وارد انبارم شد. ردیف دوم رو میارم. ردیف دوم خریده، پس میشه چی؟ وارده من، به انبار من وارد شده. اینجا ما چیزایی که ورود به انبار میکنن رو می‌نویسیم، تو صادره خروج به انبارا رو میزنیم. همین عددی که اینجا 15 تا و 1200 تا رو با جمعش میایم تو وارده میزنیم. در نهایت تو ستون مانده با اون رقمای بالایی جمعش میکنیم، چون اثر افزاینده داره ما وارده. اینجا هم که یه مانده ای داشتیم با بالایی جمع میشه. در نهایت ما اینجا 25 تا با فی 1120 داریم با قیمت 28000 تا. حالا شاید براتون سوال باشه که این 1120 از کجا اومد؟ این که تو این جدول نیست. بچه‌ها ببینید یه نکته‌ای که هست، جلسه قبل رو اگه ندیدید حتما ببینید. جلسه قبل ما روش‌های محاسبه بهای تمام شده رو داشتیم که اومدم بهتون فایفو، لایفو، میانگین موضوع شناسایی ویژه رو گفتم. یه کسب و کار زمانی که انبارش رو میخواد راه‌اندازی کنه 2 تا تصمیم باید بگیره. روش محاسبه بهای تمام شده من قراره چی باشه؟ روش نگهداری موجودی کالای من باید چی باشه؟ الان تو این مثال که خب روش دائمیه، روش نگهداری موجودی کالا دائمیه، ولی خب باید روش محاسبه بهای تمام شده رو بگه دیگه. اینجا به صورت فرضی ما روش محاسبه بهای تمام شده اون میانگین موزونه. برای همین اگر جلسه قبل ندیدید حتما برگردید ببینید، چون پیش نیاز این جلسه است. و من الان میانگین موزون گرفتم. چه جوری میانگین موزون گرفتم؟ بذارید ببینم میتونم براتون یه ماشین حساب بیارم. ببینید اینجا الان این ماشین حساب رو میبینید دیگه، انشالله که ضبط بشه. ببینید الان من 10 تا کالای اینجا جمعش هست دیگه، چرا خودم جمع بکنم؟ یه 10,000 تا دارم، یه 18,000 تا. میام یه 10,000 به علاوه یه 18,000 جمع ریالی شد 28,000. چند تا کالا بود؟ 25 تا. تقسیم بر 25ش میکنه 1120 تا شد. یعنی من میانگین موزون اومدم برای این ردیف این محاسبه رو انجام دادم و امیدوارم که الان ماشین حسابه توی اسکرین ریکورد بیفته، ولی در کل میانگین موزونه. اگه سوال براتون بود به این روش حساب شده. پس من ردیف دوم آوردم. ردیف سوم دوباره میارم، بازم میانگین موزونه. ببین الان شد 1200 تا. بذارید دوباره براتون حساب کنم. ببینید اینجا ما یه 10,000 داریم به علاوه از همین جدول اینوری استفاده میکنم، به علاوه یه 18,000 داریم، به علاوه یه 26,000 داریم. جمعش چقدر میشه؟ میشه 54,000. جمع تعدادیش چنده؟ یه 20 تا، یه 15 تا، یه 10 تا، 45 تا. پس میام تقسیم بر 45 میکنم مساوی 1200. شد 1200. خیلی راحت و تمام. شما پس الان همزمان دارید هم میانگین موزون یاد میگیرید هم روش دائمی رو. بریم به سراغ دوباره ادامه ویدیو. خب حالا تا اینجا ما اول دوره خرید داشتیم که همش اثر افزاینده بود. خوردیم به یه اثر کاهنده، به یه فروش. ببینید فروش رو اگه بخوام بیارم تاریخشو میزنم دیگه، تو وارده چیزی نمینویسم، تو صادره میزنم 20 تا با چه قیمتی خارج شد. نکته جذابش همینه بچه‌ها. نکته جذابش اینه که ما چون روشمون دائمیه و به ازای هر ردیف کالا و با هر ورود و خروج کالا داریم محاسبه انجام میدیم و ما زمان خرید قبلی بهای تموم شده آخرمون که 1200 بوده رو شناسایی کردیم. حالا که رسیدیم به یه فروش میایم آخرین
میانگین موزون و نرخش رو میاریم تو فروشمون، تو بهای تمام شدهمون میشونیم. پس اگه به فروش رسیدیم، بهای تمام شده رو از ردیف بالایی که خریدشه میگیریم. اگه دوتا فروش بود نمیایم البته میتونیم از فروش بالاییم، ولی در کل از آخرین خریدمون میایم بهای تمام شده رو میگیریم، چون خریدا اثر چیز دارن، تغییری دارن روی میانگین موزون. و الان ما 1200 رو آوردیم توی فروشمون نشوندیم و به این شکل الان این بهای تمام شده کالای فروش رفتمون 30000 تا اینجا شناسایی شد. دوباره تو ردیف بعدی خرید داریم. خریده رو ببینید 10 تا وارد شده، پس به این 25 تای بالایی، ببین ما اینجا 20 تا فروختیم، 45 تامون شد 25 تا، حالا 10 تا دوباره اینجا وارد شد، 25 تا شد 35 تا. اما میانگین موزون عوض شد. میانگین موزون ما 25 تا 1200 تایی داشتیم و 10 تا 1350 تایی اضافه شد و در نهایت یه قیمت میانگین دیگر به ما داد. بذارید ماشین حساب بیارم. ببینید ما 25 تا 1200 میشد 30000 تا، یه 30000 تا به علاوه یه 43500 تا. من دیگه نرفتم از اول محاسبه کنم. چرا؟ چون همین ماندهه داره به من یه میانگین میده. به علاوه این میکنم در نهایت میشه 73500 تا و این 73500 تا تقسیم بر چه عددی باید بشه؟ تقسیم بر 35 باید بشه. پس میام تقسیم بر 35ش میکنم. عدد چی شد؟ اشتباه زدم فکر کنم. خب بذارید یه بار دیگه بزنم. آره اشتباه زدم. مثلا من 43500 نهات میزدم. ما بعد میمونیم اینور. آره اشتباه زدم. خب ببینید ما یه 30000 تا داشتیم. به علاوه یه چه عددی باید بشه؟ به علاوه این خرید آخری باید بشه 13500. 13500 میزنم میشه 43500. تقسیم بر چه عددی باید باشه؟ تقسیم بر 35 که مقدار انبارمونه باید بشه. تقسیم بر 35 میکنم میشه 1242 ممیز 85 که تا دو رقمش رو ما آوردیم نشوندیم. کلا یه چیزی هم بگم، تو انبار سعی نکنید روندش بکنید دیگه. حالا من نمیتونستم این عدد گنده رو بیارم تو این جدول، ولی نرم افزارا روند نمیکنن، همینو استفاده میکنن، چون همین اگه ضرب در تعداد بشه ممکنه یه مغایرت بالایی رو بده اگه روندش بکنیم. برای همین البته شما که قرار نیست حساب بکنید اگه نرم افزار باشه، ولی کلا یادتون باشه اگه به همچین اعداد اعشاری برخوردین روی چیزش نکنید، روندش نکنید. خب اینم از این. بریم سراغ ردیف بعدی. من ردیف به ردیف براتون محاسبه میکنم چون روش دائمی روش جالبیه و اصل کاری باید شما اینو یاد بگیرید. دوباره یه فروش انجام میشه. فروشه با چه عددی میاد؟ ببینید باز ما بهای تمام شدهمون آماده بالا هست. با همین آخرین بهای تمام شدهمون که 1242.85 میایم بهای تمام شدهمون رو حساب میکنیم. یعنی ببخشید با آخرین فی میانگینمون میایم بهای تمام شدهمون رو حساب میکنیم و میزنیم و اینجا دیگه اثرش نشست. ردیف آخرمونم چرا اینجوری میشه؟ خب ردیف آخرمونم میاریم. دوباره یه 25 تا خریدیم. اینجا ما 15 تا فروختیم، 35 شد 20 تا، دوباره 25 تا میخریم میشه 45 تا. 45 تا 25 تا رو با چه عددی خریدیم؟ 1400 تا. و بازم بذارید براتون حساب بکنم. ببینین ما 24857 ممیزه 25 تا داشتیم که به علاوه آخرین خریدمون میکنیم. آخرین خریدمون میشه این قرمزه، میشه چقدر؟ 35000 تا. چقدر در میاد؟ 59857 تا. تقسیم بر چه عددی باید بکنیم؟ خب 20 تا داشتیم، 25 تا هم خریدیم، میشه 45 تا. تقسیم بر 45 میکنیم 1330 ممیز 16 که اینجا براتون زدمش. به همین راحتی روش دائمی هم حساب شد. البته که به همین راحتی که بچه‌ها ببین الان ما کلا اومدیم این همه که زحمت کشیدیم برای یک کالا رو حساب کردیم. حالا اگه اینو ببریم تو اکسل شاید سریع‌تر کارمون رو انجام بده، ولی خیلی تو اکسل هم قابل پیاده سازی نیست. اگه فرض کنین 1000 قلم کالا ما داشته باشیم، کلی فروش و برگشت فروش و اینا باشه، کار اکسل هم نیست بخواد اینو برای ما حساب کنه. کار فقط نرم افزار حسابداریه که سیستم انبار داشته باشه. خب بچه‌ها یه جمع هم بگیریم. ببینید اینجا ما با این جدوله که بر خودمون درست کردیم توی بخش وارده خرید طی دورمون مجموعش رو قشنگ به ما میده 92500 تا.
بهای تمام شده کالای فروش رفتمونه همیشه این صادره ها که کلاشو با هم دیگه جمع کنیم 42642.75 تا بهای تمام شده کالای فروش رفتمونه و موجودی پایان دوره رو به ما میده. موجودی پایان دوره 59857.25 که خیلی دقیق به دست اومده. حالا اگه ما بیایم 59857.25 رو به علاوه 42642.75 بکنیم، عددی که به ما میده 102500. ولی چرا مساوی با خرید طی دورمون نشد؟ چرا خرید طی دورمون 92500 بچه‌ها؟ چون ما یه 10000 تا اول دورم داریم. یادتون باشه اول دوره رو نیومدیم تو ستون وارده بزنیم. اول دورمونه که به علاوه طی دورمون میشه و میشه 102500 و بهای تمام شدن به علاوه پایان دوره باز میشه 102500. اینا عدداش باید با هم دیگه بخوره. خب اینم از روش دائمی و ادواری. من به دقیق ترین سطحی که خودم در تواناییم بود این دوتا رو بتونم آموزش بدم و دقیقاً متوجه عمل کردش بتونم شما رو متوجه عمل کردش بکنم که چجوری این محاسبات انجام میشه. هرچند شما مثلا به عنوان حسابدار وقتی میرین یه شرکتی مشغول میشین، شما بطن قضیه و بک‌گراند قضیه شاید خبر نداشته باشین. همه کارا رو داره نرم افزار انجام میده و شما صرفاً سندا رو کنترل میکنید و صدور سند میزنید و اینا. ولی حسابداری موفقه بچه‌ها که اینا رو بدونه، یعنی یه درک درستی از نحوه عملکرد روش‌های متفاوت انبار داشته باشه که اگه وقت نرم افزار خطا داشت، نرم افزار چیز دیگه‌ای داشت محاسبه می‌کرد، خودش هم اینا رو دستی عدد و رقم‌ها رو بزنه و محاسبه بکنه و اون غلط غلط‌های نرم افزار رو به دست بیاره و کلاً کسی که این موارد رو بلده خب دانش بالاتری داره. من خودم بخوام یه چیز تجربی بهتون بگم، حالا توی کسب و کار دیگه‌ای هم که فعال هستم معمولاً میرم شرکت‌های مختلف. حالا یه سری شرکت‌ها که بعضاً از ما یه سری خریده و خدمات میگیرن کلاس‌های خصوصی هم میخوان. من خودم میرم مثلا به در واقع افرادی که تو اون شرکت‌ها مستقر هستن، حسابدارها، کمک حسابدارا، بعضاً مدیر مالیایی که میخوان با نرم افزارها آشنا بشن، با نحوه محاسباتش آشنا بشن، آموزش میدم. و متاسفانه اکثر حتی حسابدارهایی که در شرکت‌ها مشغول هستن این روش‌ها رو بلد نیستن محاسبه بکنن. میخوام بگم اگه شما به عنوان شخصی که الان دارید این ویدیو رو میبینید این روش‌ها رو قشنگ روش کار کنید و یاد بگیرین، قشنگ براتون یه وجه تمایزه که تسلط بالاتر شما رو به سیستم انبار نشون میده و قطعاً شما این روش‌ها رو یاد بگیرین درک بالاتری از سیستم انبار خواهید داشت. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. روش ادواری که تو پرانتز براتون زدم دوره‌ای، بهش روش دوره‌ای هم میگن. روش ادواری یه انبار به شیوهی گفته میشه که موجودی کالاها از لحظه شروع تا پایان یک دوره زمانی به چرخه‌های مختلفی از جمله خرید و فروش و مصرف تقسیم میشه. این روش به کمک مراحلی مانند موجودی اولیه، ورود مواد جدید، موجودی در دسترس، خروج مواد، موجودی پایان دوره و هزینه نگهداری مواد، مدیریت بهینه موجودی رو فراهم میکنه. خواستم یه تعریف کتابی طور هم براتون بنویسم که داشته باشین. حالا تو قسمت‌های بعدی قراره که خیلی ریشه‌ای تر به روش ادواری دائمی بپردازیم. روش دائمی هم اگه بخوایم یه تعریفی داشته باشیم میشه، این پاورپوینت من قاطی کرده. روش دائمی هم میشه یک سیستم مدیریت موجودی در حسابداری که به طور مداوم و به صورت آنی تغییرات موجودی کالا رو رصد میکنه. این روش اطلاعات دقیقتری از موجودی، خریدا، فروشا، مصرفا برای ما فراهم میکنه و گزارش‌های بهتری هم به ما میده. همونطور که دیدین تو هر خرید یا فروش ما داشتیم میانگین و موزون رو دوباره محاسبه میکردیم و ازش استفاده میکردیم. روش دائمی و ادواری یه سری تفاوت‌های دیگه هم دارن. علاوه بر اینکه حالا تو ثبتشون فرق دارن، نحوه محاسباتشون فرق دارن، یه سری تفاوت‌های دیگه هم دارن. روش ادواری موجودی کالاها رو به صورت دوره‌ای میاد شناسایی میکنه. همونطور که تو این ویدیو بهتون نشون دادم ما یه جدول محاسبه بهای تمام شده تو روش ادواری داریم که اسنادمون رو میاریم یه طرف، بعد عدداش رو میاریم تو اون جدوله، در نهایت بهای تمام شده رو حساب میکنیم. حالا این اسناد میتونه
اسناد یک دوره 1 ساله باشه، میتونه اسناد یک دوره 3 ماهه باشه، 1 ماهه باشه، 1 هفته‌ای باشه، 1 روزه باشه. دیگه هر چی ما دقتمون رو ریزتر بکنیم و مثلا 1 روزش بکنیم، روش ادواری دقیق تر به ما بهای تمام شده میده. ولی اگه 1 سالش بکنیم، داریم خریدای کل 1 ساله به صورت میانگین میگیریم. مثلا روش کاملا دقیقی نیست، اینطوری بذارید بهتون بگم. روش دائمی موجودی رو به صورت فوری و در زمان وقوع هر تراکنش که ورود و خروج کالامونه به روز رسانی میکنه. همونطور که دیدین ما تو روش ادواری کل خریدامون رو می آوردیم، تو روش دائمی هر خرید می اومد تو جدول خودش، تو ردیف خودش میشست و اثر خودش رو تو میانگین اون محاسبه شده یا بهای تمام شده کالا میذاشت. تفاوت دوم بروزرسانی موجودیه. تو روش ادواری بروزرسانی ها دوره‌ای انجام میشه و تو بازه هایی که خودمون میخوایم محاسبه کنیم. تو روش دائمی رفت اسلاید بعدی. تو روش دائمی موجودی به صورت فوری و زنده بروزرسانی میشه. تفاوت دیگه ای که داره، بذارید با کیبورد بریم جلو، تو فناوریه. از نظر فناوری روش ادواری خب روش قدیمی تریه، تو حسابداری سنتی بیشتر استفاده می شده و همونطور که دیدیم ما اومدیم از اسناد حسابداری اطلاعات رو استخراج کردیم، بردیم تو جدول بهای تمام شده و اونجا محاسبات رو انجام دادیم. ولی روش دائمی روشیه که برای انجامش پیچیدگی بالاتری داره قاعدتا. ما دیگه نمیتونیم از طریق اسناد این کار رو انجام بدیم، به یه جدول گردش کالا نیاز داریم و اون جدول رو از نرم افزار میتونیم خروجی بگیریم و فقط تو نرم افزاره که این روش قابل پیاده سازی و اجرا. اگه بخوایم دستی انجامش بدیم، تو اکسل انجامش بدیم، خیلی زمان میبره و خطای بسیار بالایی هم داره. تفاوت چهارم تو دقتشونه. روش ادواری هرچه دوره هایی که ما میایم پیاده سازی محاسبه بها تمام شده رو میگیریم بزرگتر باشه، دقتش پایینتر میاد، چون میاد یه دوره رو به صورت کلی میبینه و مثلا اگه یه هفته‌ای باشه شاید دقت بدی نداشته باشه، ولی وقتی 1 ماهه میشه، 3 ماهه میشه، 1 ساله میشه، دقت پایینتر میاد. ولی تو روش دائمی اصلا مهم نیست که ما میخوایم 1 ساله محاسبه بهای تمام شده کنیم، 1 روزه محاسبه کنیم، چون تو هر خرید و هر ورود کالا و هر تغییر قیمت میانگین میاد محاسبه میکنه، بالاترین دقت ممکن رو داره و خب نرم افزار میاد این کارو برای ما راحت انجام میده. تفاوت پنجمم تو همون ثبت اسنادشون بود که تو روش ادواری از حساب خرید و برگشت خرید استفاده میکنیم که تو قسمت‌های بعدی هم براتون مثالش رو خیلی زیاد میزنم. تو روش دائمی از حساب موجودی کالا استفاده میکنیم که مثالش رو تو این جلسه هم دیدیم، ولی جلسات آینده به صورت عملی هم مثال خواهیم زد. یه جنبندی هم بچه‌ها داشته باشیم، ما روش ادواری و دائمی داریم. این روش ادواری و دائمی هر کدومش مزایا و معایب خودشو داره. حالا این همه که من گفتم روش دائمی خوبه، نرم افزار انجام میده و اینا، به هر حال مزایا و معایبی برای این روش‌ها وجود داره که خوبه تو دفترش یادداشتتون که نوت برداری می‌کنین بنویسین و داشته باشین. مزایای روش ادواری اینه که هزینه پیاده سازی کمتری داره، انعطاف پذیری بیشتر تو محیطای کوچیک داره، مدیریت ساده برای کسانی که از فناوری‌های بروز استفاده نکردن داره. نرم افزار اگه نداشته باشین روش ادواری بیشتر به کارتون میاد، هزینه پیاده سازی کمتری هم داره. روش دائمی دقت بالاتر داره، از طرفی پیشبینی دقیق‌تری از موجودی کالا به ما میده و افزایش کارایی و کاهش احتمال نقصان تو موجودی به ما میده. یعنی ما تو هر لحظه وقتی گزارش موجودی بگیریم راحت‌تر میتونیم ببینیم که وضعیت انبارمون به چه صورته. معایب روش ادواری میشه دقت کمتر به دلیل اینکه بروزرسانی دوره‌ایه. دومینه بهش میشه پیشبینی موجودی ها دشوارتر میشه، چون به هر حال ما تا زمانی که محاسبه نکنیم و اطلاعات رو نبریم تو اون جدوله هیچ اطلاعاتی از موجودی کالامون نداریم. و دلیل بعدی هم که روش ادواری بده اینه که افزایش احتمال نقصان و اضافه شدن ناخواسته به موجودی وجود داره. کلا دقتش پایین‌تره دیگه، جزو عیباش محسوب میشه.
و روش دائمی هم نیاز به سیستم‌های پیشرفته‌تر و هزینه بالاتر داره که میشه گفت دیگه الان عیب محسوب نمیشه. نرم افزارا راحت انجام میدن، صرفا من چون دیگه گفتم کامل بشه جزوه‌تون اینو گفتم بنویسید، ولی به عنوان عیب اصلا نمیتونیم الان دیگه به حساب بیاریمش، چون تکنولوژی به یه حدی رسیده که این روش راحت قابل پیاده‌سازی هست و نیاز به زیرساخت فناوری داره که همون نرم افزاره که اوکیه. ایباش پس میشه این به نرم افزار و زیرساخت فناوری نیاز داره که الان پس ما این زیرساخت رو دیگه داریم و دیگه کمتر کسب و کاری میبینین که بخواد از نرم افزار استفاده نکنه. همه کسب و کار تقریبا نرم افزار رو دارن. این هم شد پس مزایا و معایب روش دائمی و ادواری که جنبندی کلی از کل داستان امروز ما. بچه ها الان میخوام به این نتیجه گیری برسیم. ما جلسه پیش روش های قیمت گذاری انبار رو داشتیم، این جلسه روش های نگهداری موجودی کالا در انبار رو داشتیم. روش های قیمت گذاری 4 تا بودن: فایفو، لایفو، میانگین و موزون و شناسایی ویژه. روش های نگهداری موجودی کالا 2 تا بودن: دائمی و ادواری. گفتیم هر کسب و کاری میتونه با توجه به نیازش هر کدوم از اینا رو انتخاب کنه، ولی یه دونش رو میتونه انتخاب کنه. یعنی از روش های قیمت گذاری یکی از اون 4 تا رو انتخاب میکنه که لایفو تو ایران ممنوعه، گزینه همون به 3 تا تغییر میکنه و از نظر نگهداری موجودی کالا هم یا دائمی رو انتخاب میکنه یا ادواری. و اگه این اتفاق بیفته 8 تا سناریوی مختلف به وجود میاد. یعنی یک کسب و کار میتونه فایفو ادواری باشه، فایفو دائمی باشه، لایفو ادواری، لایفو دائمی، یا میانگین موزون ادواری، میانگین موزون دائمی، یا شناسایی ویژه ادواری، شناسایی ویژه دائمی. و اینجا یه ذره از نظر محاسباتی ببینید هم روش‌های قیمت گذاری رو بهای تموم شده تاثیر دارن، هم روش‌های نگهداری موجودی کالا تاثیر داره. و از اونجایی که هر کسب و کار فقط یه دونه از اینا رو میتونه انتخاب کنه از هر کدومش، ما 8 تا سناریوی مختلف خواهیم داشت که کارو یکم پیچیده‌تر و جذاب‌تر میکنه. بچه‌ها نگران نشید، کار پیچیده نیست، واقعا کار ساده ایه. 8 تا سناریو رو قرار بهتون توضیح بدم. برگردیم به اون جدولی که قسمت اول داشتیم. ببینید قسمت 7م، 8م، 9م، 10م، این قسمت هایی که قرمز شده قسمت هایی هستن که ما قراره این 8 تا سناریو رو انجام بدیم. 7م میشه تمرین فایفو در روش ادواری و دائمی، یعنی 2 تاشو تو قسمت 7م میگیم، 2 تاشو تو قسمت 8م لایفو در ادواری و دائمی، تو قسمت 9م میانگین موزون در ادواری و دائمی رو میگیم و قسمت 10م هم شناسایی ویژه رو در ادواری دائمی میگیم. این 4 تا قسمت رو ببینید دیگه تقریبا هیچ چیزی وجود نداره تو انبار از نظر محاسباتی که شما بلد نباشید و اینا رو به صورت عملی قراره من رو محیط اکسل براتون جداولی رو درست کردم، محاسباتش رو آماده کردم که بتونیم از طریق اون محاسبات کارمون رو انجام بدیم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. اگر از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد بچه‌ها کانال یوتیوب رو برید سابسکرایب بکنید. سابسکرایب شما باعث دلگرمی و انگیزه به مجموعه حساب تیوبه. تو قسمت قبلی ما محاسبات بهای تمام شده رو داشتیم، این جلسه روش‌های نگهداری موجودی کالا رو داشتیم. تو قسمت بعدی قرار روش فایفو رو در روش دائمی و ادواری آموزش ببینید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتون.